قیمت هر فرد در علم و فن است. برتنی صاحب دلان چون جوشن است. در که امروز و خوش و فردای نیک دانش آموزی زبان را روشن است. با فروغ صبح دانایی ما شعله‌ریز و نور پالا میهن است. پیشوا داریم و صلح و دوستی، چشم تاریخ را هوای دیدن است. تاجکان را هست آثار بزرگ، از قدیم این خلق صاحب محسن است. سلام و درود حاضرین گرامی، حکمان بسیار هم گرامی قدر و اشتراکچیان آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی. از روی نامیناسی اول ادبیات کلاسیک دوستان یوسف فضل‌الله عبدالرحمن جامی. من میخوام به طریق نظم بگویم. مرحمت. یوسف این پیغمبر بود، حضرت یوسف پیغمبر بود و پدری او خواب میبیند که نظم گفته ایستادی ما بیان نصر. نظم نظم از نصر با چی فرق میکند که صنوبر؟ نصر این به طریق ما میتونیم اون رو نقل کنیم، نظم باشد میتونیم اون رو شعر گوییم. نظم ممکن نیست نقل کردن. نظم رو نقل کردن نمیشود. میشود. پس فرق بین نظم از نثر در چی بوده است؟ ما میتونیم اون رو شاهنامه رو به طریق نظمی مطالعه کردید یا نثری؟ برای اینکه شاهنامه جلد 1 جلد 2 در اینجا آمده است. نثری بس برای چی عبدالقاسم فردوسی نیستید؟ بعد کی گردونده؟ شاهنامه رو به نثر کی گردونده است؟ از عبدالقاسم فردوسی. نظمی است نثری است؟ نظمی. از یاد میدونید تازه؟ بله. مرحمت. از شاهنامه ابوالقاسم فردوسی. داستانی که ضحاک. مرحمت. یک مرد بود اندر آن روزگار، زیدشت سواران نیزه گذار، گرانمایه هم شاه هم نیک مرد، زی ترس جهاندار با باد سرد. که مرداست نامی گرانمایه بود، بداد و دهیش برترین پایه بود. آفرین. پسر بود مردان پاک دین را یکی، که از مهرش بهره نبود اندکی. صنوبر آفرین. با کدام داستان میدونید از شاهنامه؟ داستانی رستم و سهراب. مرحمت. به طریق نثر میدانم. نظم شما اینجا جلد 1 جلد 2 پوره مطالعه و از خود کرده شده است گفته آمده در این آزمون. نامیناسی کلاسیکی به طریق کاوه و ضحاک 4 مصرع قرائت کردید. باز دیگر داستان برای که طلبات نظامنامه 100 غزل طلب میکند. داستانی مادری می از ابوالقاسم فردوسی. از عبدالله رودکی. قصیده مادری می. مادری می را بکرد باید قربان، بچه او را گرفت و کرد به زندان. بچه او را زو گرفت نادانی، تاش نکوب و نخوزوزو نکشی جان. جز که نباشد. رودکی باز کدام قصیده رو میدونی؟ ما در نامه از خلیل الله خلیلی. از رودکی باز کدام قصیده رو میدونی؟ این قصیده مادری ما از رودکی بود. شکایت از پیری. مرحمت. مرا بسفت و فرو ریخت هرچی دندان بود. کنی درست. مرا بسفت و فرو ریخت هرچی دندان بود. درست کنی یک بار دیگر. درست تشا قرائت کن. مرا بسفت و فرو ریخت هرچی دندان بود. نبود دندان لابد بر چراغ تابان بود. سبید و سیم زده بود و دور و مرجان بود. ستاره سحر بود و قطره باران بود. با ستاره سحری و قطره باران چی را مانند کرده رودکی؟ ستاره سحر و قطره باران بود یعنی مانند دندانهایش را مانند قطره باران یعنی دندانهایش را در اینجا میگوید. من میخواهم در این آزمون از روی نامیناسی یکم از روی آثار و اشعار ادیبان کلاسیک تاجیک برآمد نمایم و اینک در طریق نظم از استاد ابوالقاسم فردوسی میخواهم زیاده از 30 مصرع شعر داستان کاوه و ضحاک را قرائت نمایم. تشکر زیاد گلرخسار خان. و چون بر روی خط ادبیاتی تو نگاه میکنیم، روی خط ادبیات‌های پیشنهاد نموده خودت هم 24 تا هست و قریب که اون کتاب‌هایی که صنوبر خان خواندن همون کتاب‌ها هم در روی خط ادبیاتی خودت هست. این رو فکر میکنم که از کجا همه برای همتون یک خیلی رو بردار کردن یا واقعا هم این کتاب‌ها رو خوانده هستی؟ نه خوانده هستم.
گلرخسار چند غزل میدونید شما؟ زیاده از 40-45 تا. 40-45 از ایجادیات کدام ادیبان کلاسیک؟ از سعدی شیرازی. اسدی شیرازی چند غزل؟ از سعدی شیرازی تنها 1 تا غزل میدونم. باز از کی؟ از استاد ابو عبدالله رودکی، از استاد ابو عبدالله رودکی و اینچنین شما کدام ادیبان کلاسیک رو میدونید؟ استاد ابو عبدالله رودکی، ابوالقاسم فردوسی، ابو علی ابن سینا، نظام گنجوی، عمر خیام و دیگران. از عمر خیام رو باید میدونید؟ ها. مرحبا. ابر آمد و باز بر سری سبزه گریست، بی باده ارغوان نمی باید زیست. این سبزه خاک که امروز تماشاگری ماست، تا سبزه خاکی ما تماشاگری کیست؟ تماشاگهی کیست؟ تماشاگه کیست؟ خورشید سپهری به زوالی عشق است. دامتید. خورشید سپهری به زوالی عشق است. دامتید. نمیدونم معلم. در خواب بودم مرا خیرتمندی گفت، کس خواب کسی را گلی شادی نشکفت. روبایات ها را نخوندم از عمر خیام. شما در دوره دوم آزمون در دوره ناحیوی جای چندم اشغال کرده بودید؟ دوم. جای دوم. آفرین. پارچه از داستان شاهنامه‌ای به زوال ابوالقاسم فردوسی. رسیدن سهراب بر دیژه سفید. اجازه دهید یک چند باید رو قرائت نمایم. دیژه بود کش خواندنی سپید، بدان دیژ بود ایرانیان را امید. نگهبان دیژ آن رزم دیده هجیر، که با زور و دل بود و با گرزاتیر. هنوز آن زمان گژده هم خورد بود، بخورده گراینده و گرد بود. یکی دخترش بود گرد و سوار، بدنده شاگردن کش و نامدار. چو سهراب نزدیک آن دیژ رسید، هجیر دلاور مرو را بدید. نشست از بری باد پای شاگرد، ز دیژ رفت پایان بدشت نبرد. چو سهراب جنگاور را بدید، برا شفت و شمشیری که برکشید. فردوس جان بسیار تشکر که بسیار با یک احساسات بسیار بلند تو قرائت کرده که همه را شگفته کردین قرائت کرده ای تو. و از هیئت یکمان خواهش میکنم که سوال پیشنهاد کنند و روی خط ادبیاتایی که فردوس جان پیشنهاد کرده است خیلی و خیلی هم کم است. فردوس جان در اینجا شما نوشتید که داستان حکایتی از اصلا داستان نیست، این یک حکایت از عرفان است. بله. کامده و معدن نبودگی است. کامده و معدن یک بیت است، میگه بس که این رزم مویگر نگذاشت، خون سیاه پوش گشت و ماتم داشت. چی میفهمی؟ بس که این رزم مویگر نگذاشت، خون سیاه پوش گشت و ماتم داشت. اصلا موضوع اساسی داستان چنین است که وقتی که کامده آمدن، اینها آدمایی بودن که به یکدیگر عاشق میشوند، یعنی که رقاص و نوازنده بود که به عشق خود اصلا خوب نمیرسند. یعنی که چنانه که به عشق خود هرچند نمیرسند، اما همین داستان یعنی که با خون دل نوشته شده بود. در آخر وقتی که هر دوی آنها را یک پادشاه علاءالدین در یک حمام می اندازد، در همونجا جان یعنی که جان آنها یک موازنت بود که آنها به یکدیگر یعنی که در آخر میرسند به خون دل، یعنی که به همه چیزشون میرسند. با چیزی خود فردوس 10 نفر از ادیبان معاصر نام بر کن. استاد صدرالدین عینی. خب در اینجا پیشنهاد کردید خیلی غزل های زیاد رو میدونید و ما رو احسن میگوییم البته نظمیه بانو و بسیار خواهش میکنیم که در ادامه غزلی هر قدر راست بگویی به خطا میپیچی. هر قدر راست بگویی به خطا میپیچی، روی هر قدر به بالا به بلا میپیچی. در جوانی به قد سرو تر و تازه یار، وصل پیری به قد خشک اجسام میپیچی. دل میکشد و پای روان نیست مرا، دل میتبد و
پای روان نیست مرا. دل می کشد و عمر جوان نیست مرا. از عشق تو یک سینه سخن دارم و لیک در کوی تو یک زبان هم نیست مرا. شاعر نبود هر آن که دیوان دارد. شاعر نبود هر آن که دیوان دارد. زیبا نبود هر آن که مرجان دارد. شاعر نبود هر آن که در خلوت شب پیمانه می به جای یاران دارد. صبح بدمید و قصد بیماری کن. صبح بدمید و قصد بیماری کن. برخیز و به درگاه خدا زاری کن. برخیز و بیا که خانه پر نور شود. دوستان شاد و دشمنان کور شود. من آمدم که خیش را آغازم. من آمدم که خیش را آغازم. گه سوزم و گه سازم و گه بگدازم. من آمدم که جان بیچاره خیش در روی زمین و آسمان می نازم. از روی نامیناسیون یکم می باشم و با اشعار تمنا بانو اون ادبیاتی که پیشنهاد کردی خیلی خیلی هم کم است و نه به طلبات نظامنامه جوابگو هست و نه به معیارهای بهاگذاری. بنابراین هم خواهش میکنم احترامانه از مسئولین باید که نظامنامه در ناحیه بررسی کرده شده. تنها غالبان دور دوم این آزمون به آزمون ولایتی پیشنهاد کرده میشد. متاسفانه در ناحیه عبدالرحمن جامی این معیار رعایت کرده نشده است. همگی 8 بانو تمنا از من از روی نامیناسیون بیرون برآمده در همین از روی نامیناسیون 8 کتاب را پیشنهاد نمودم که نه درست است. تمنا بانو ما خودت احترام میکنیم و ما میدونیم که آنچه که استاداتان گفتند اونا شما اجرا کردید. مرحمت. چی رو بیشتر خوندی تو؟ من در وقت‌های خالگیم به آموختن زبان‌های انگلیسی و روسی یعنی بین‌المللی و به نوشتن ترانه مشغول می‌شوم. مرحمت. یک ترانه از خودت. من مادری شمایانم غمخوار دلسوز رهنما راهگشا برای آینده فرزندانم می‌سوزم و می‌سازم. میخواهم آیندهشان را پر نور و درخشان ببینم. میخواهم آنها مرا حس کنند درک نمایند که اگر مرا نداشته باشند آغوش گرمی مرا حس نکنند آنها به چی روز مبتلا خواهند شد؟ تمنا بانو تو هنوز خواننده مکتبی هستی لیکن من نمیدونم از کجا در تو اینقدر احساسات بلند مادری هست و این احساسات از کجا در تو پیدا شده است که اینقدر با یک صمیمیت از نام مادر میگویی و از نام مادر ترانه را آماده کرده. این در وصف مادر وطن است که با عذاب این اصلا اکنون اگر هم تو نگاه کنیم به مضمون اون ایجاد کرده خودت از نام مادر به فرزندان از نام مادر به دیگران هست و گویا همون حسیاتی که مادر نسبت به فرزند دارد و از فرزند تمنای دارد که همیشه در فکری او باشند و از مادر دور نروند این در ترانه خود تجسم میافتد. یک حسیات بلند مادرانه است این چیز. از کجا پیدا شد در تو همین حسیات؟ من از ته دل مادرم را دوست می‌دارم و برای همین از کودکی شوق و رغبتی ترانه نویسی داشتم و اولین ترانه من این در وصف مادر میباشد. بسیار تشکر. برای تو موفقیت میخواهیم. موج برادری از استاد مومن قناعت. به دیدن نقش روی تو به گوش گفتگوی تو هنوز از دماغ من
نرفته است بوی تو. به جای دور میبرد دلم همیشه سوی تو. شدم کلان و آمدم کنون به جستجوی تو. برادرم برادری به جان و دل برابرم. آفرین. از نظام قاسم کنی چی میدونید؟ از نظام قاسم کتاب مهر و سحر شعر را قرائت کرد، مطالعه نمودم و این کتاب بیشتر درباره شعرنویسی، صنعت شعر را چطور می نویسند پیشکش گردیده است. بیشتر بیت های ادیبان کلاسیک در آن وجود دارند تحلیل نمودند. یکی از آن چنین است که سنگ لعل شود به کام صبر، آره می شود ولی به خون جگر شود. اولین بیت در کتاب چنین است. گویند سنگ لعل شود. ها، سنگ لعل شود به کام صبر. خوب گوش شما در جنوم یک اثر آوردین حکیم بزرگ. اینجا حکیم اومد، حکیم بزرگ ابوعلی نیست اینو. این را کی نوشته است؟ این را اساسا مؤلفش در ادبیات معاصر جهان داخل میشه ولی واسه با این نوشتن، ولی این بیشتر همه این کتاب از اول تا آخر درباره ابوعلی ابن سینا نوشته شده است. این رمان است یا قصه تاریخی است؟ قصه است. شبنم را تبریک میگوییم ولی رویخط ادبیات پیشنهاد کردهتون به نظامنامه جوابگو نیست، ولی غیرت با کوشش با آمادگی جدی در این آزمون دوره سوم شرکت کرده ایستاده میسازد که تو را با افتخارنامه وزارت مالی و علم جمهوری تاجیکستان سرفراز گردانیم. دونا بانو چند سال سابقه کاری آموزگاری داری تو؟ همین سال اول. سال اول از ختم کرده کجا هستی دردانه؟ غایبانه میخوانم در دانشگاه ملی. هنوز ختم نکردی و رکتوری دانشگاه ملی اکادمیک اینجا حضور داشتن و لحظه اون کس حاضر با ما پیوست میشوند. و در بخش چندم میخوانی تو؟ بخش اول. بخش اول علاقه در ساعت جدا کردن برای تو؟ ساعت جدا نکردن، فقط به حیث کارگزار کار میکنم و ساعت جدا کردن من صنف‌های ابتدایی رو درس میدهم. صنف‌های ابتدایی. آفرین آفرین آفرین. مرامت از روی نامیناسیون دوم ادبیات معاصر گفتید و در حقیقت ادبیات پیشنهاد کرده خود نه تنها از ادبیات معاصر، از ادبیات جهانی نیز بعضی مواد پیشنهاد کرده شده است. خواهش میکنم مرامت ایت یکمونی عزیز. یکم ادبیاتی که در اینجا پیشنهاد کرده شد این عرفانی هینا از آذر است. مرامت میخوام شعری مادر فرشته بود از استاد آذر قرائت کنم. مادر فرشته بود فقط بال و پر نداشت، شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت، یا داشت آگهی ز پر و بال خویش لیک میل جدا شدن ز من و از پدر نداشت. تشکر زیاد. فکر میکنم که این شعر در هر خاندان هر نفر میداند و امروز نفری نیست که این شعر را با یک صمیمیت با یک مهر و محبت در خودش قبول نکرده باشد. ترانه میدانم. مرحبا. همه جا سیمین است و زمین رفته به خواب، خواب در رخت پریقویی برف چقدر شیرین است. این کتابی که بود جلد سپید همه منظومه عشق است و امید، که ورا باغ با عینک یخ میخواند. پدرم صبح وقتی که به مسجد میرفت برف را دیده و گفت. شما از ادیبان معاصر کیها رو میشناسید؟ صدرالدین عینی، ابوالقاسم لاهوتی، میرزا ترسونزاده، مومین قناعت، میرسعید میرشکر، گلنظر کلدی، بازار صابر، آذر. از همین نفرهایی که نامبر کردید از ایجادیاتشان میدونید؟ اگر اجازه باشد 4 پاره ها از استاد مومین قناعت قرائت. بازار صابر. غزل میدونید؟ غزل از سفر محمد ایوبی میدونم. مرحبا. اجازه باشد. آدمی بدنفس را نان دهانش میکشد، شخصی بدگفتار را زهر زبانش میکشد، کودکانش را اگر ناموخت آداب پدر، عاقبت ناآدمی کودکانش میکشد. نظر کلدی میدونید؟ نظر کلدی. محمد غایب، لایق، فرزانه. میدونم از لایق. مرحبا. صد جان و دل فدای
یک مدعای مادر، فتح و کشایش آرد دست دعای مادر. گلرخسار صفیه گلرخسار صفیه مطالعه کردم لیکن از یاد نمیدونم. نو کتابشان را دسترس کردم. سلامت باشید. بیشتر درباره جنگ گفته است لیکن کدام کتابش؟ نامی کتاب از خاطرم برآمد. مراز خود خلاصی نیست زنهار ز ساز درد خود آخر بمیره. این را مطالعه کردم فقط از یاد نمیدونم. شما در چیز نایستید که داستان شاهنامه را خواندید؟ بله سوتی کدام شاهنامه اصلا خواندین یا که شرح اولوغزاده را کدام؟ از سوتی اولوغزاده را خواندم. شرح اولوغزاده را بعد اصلی را خواندم فقط از یاد نیستم. برای شما یک فرصت است. فردوسی رو همیشه یا حکیم ابوالقاسم فردوسی گفتن است یا که حکیم فردوسی. در ادبیات ما همگی 4 کس حکیم عنوان دارند. دیگرایش هم میگن و یا نادرست است. حکیم ابوالقاسم فردوسی، حکیم ناصر خسرو، حکیم عمری خیام و حکیم ثانوی غزنوی. دیگرها را میگن و از نظامی را میگن لیکن این عنوان داده نشده است. حکیم دیگه نمیدونم این از اکادمیک از همه بالا است. اینا مثلا برای چی دادن؟ شاهنامه معلوم است که برای زبان را نگه داشت. خیام را برای چی دادن؟ شما میدونید همون کلندر، همون گاه شماری و گرفت تقویم اسلامی و عربی اونا را برهم دادن باشه اثری نو دوباره کلندر ملی را بنیاد کرد. اگر درست معلومات داشته باشم تقویمی که اون کس درست ترتیب دادند از تقویمی که گریگوری حاضر ما استفاده میبریم چند ثانیه دقیق تر است. بله دقیق است. تشکر. و به همه اون الوه هایی که استاد ظفر به دردانه بانو کردن میسازد که افتخارنامه داده شود به دردانه برای اشتراک فعالانه اشان. امین جان خوش آمدید میگویم بر اشتراکتان در دوره ولایتی آزمونی جمهوری فروغ صبح دانایی ولی متاسفانه روی خط ادبیات خواندن خیلی کم است که به طلبات امروزه جوابگو نیست. ولی با وجود اون که از مؤسسه مخصوص گردانیده شده امروز در اینجا معرفی کرده استاد خود را ما دستگیری میکنیم تو را و در اینجا در خط ادبیات پیشنهاد کرده حسین واعظ کاشفی است. مرامت از اخلاق محسنی چی میدونی؟ اخلاق محسنی امین جان چقدر شیوه از یاد کردین شما ادبیات کلاسیکی؟ از ادبیات کلاسیک از همین شاعرایی که پیشنهاد کردگی هستم از همش قریب 1 2 تا 3 4 غزل از یاد کردگی هستم. 50 تا ممکن. 50 تا؟ اون باید زکنی راستی نه. و در خط ادبیات پیشنهاد کرده عمر خیام است. عمر خیام از روبایت چون در گذرم به باده شوید مرا دومته. این روبایش چون در گذرم به باده شوید مرا. این روبایش نمیدونم. از جهانی کودکی گویم شما را السلام، با نوای رودکی گویم شما را السلام. و خوش آمدی مملکت بانو بین آزمون ما برای تو قرصک میزنیم. تو را دستگیری میکنیم. سلامت باشید سلامت باشید. تو از روی نامیناسی اشعار بچگانه و میدونم که تو افسانه خواندن رو دوست میداری، شعر بچگانه خواندن رو دوست میداری که امروز در اینجا با ما هستی. تو یگان چیستان میدونی مملکت بانو؟ بله. مرحمت. کو شدم درونی آن هم مدور است و مرجان. چی بوده است؟ انار. انار. آفرین آفرین. تو تزگویک میدونی؟ بله. کنی مرحمت. چجا افتاده چجا به چون خوجا. آفرین با یگام دیگه میدونی. و مملکت بانو تو کدام شعر بچگانه رو بیشتر دوست میداری خواندنش رو؟ بی جانم میآید دل و جانم میآید دوام تکنی؟ گمان نبره که من خود هستم. جارو در دستم با این جارو بم خانه میروبم. باش. آفرین آفرین. با این جارو بم خانه میروبم
дар даст гӯзача давам боши то ба сӯи чашма аз барои خودش یک شعر گوید کنی گولی انار نغمه تار بوی بهار خواهرکم الله شب خنده لب خانه گپ خواهرکم مرغی سحر شیر و شکر رنگ پسر خواهرکم حلقه به مو لاله برو غنچه به بو خواهرکم نوپر و بال دانه خال کانی سؤال خواهرکم چمن چمن گولی سمن جانک адабиёти классик. марҳамат ҳайти якамони муҳтарам, агар рӯйхати адабиётҳои мутолиа намудаи довталаб дар дасти шумо ҳаст. достони мушу гурбаро хондед? мушу гурба аз 1001 шаб, аз баҳориёти сайдои насафӣ. саросима намешавем парвина бону, саросима намешавем. хиратманди оқилу доно михел сар мешавад. аз убайди зоконӣ. офарин. метавонам аз убайди зоконӣ як ҳикоя. ҳамин қиссаро хондед? қиссаи мушу гурбаро? не, рисолаи дилкушоша хондагӣ ҳастам. дар ин ҷо навиштааст Саъдии Шерозӣ, Гулистон, ғазал, рубоёт, ҳикоя. یعنی از سعدی شیرازی یک غزل گوید. марҳамат. ای ساربان آهستران کارامی جانم می رود وان دل که با خود داشتم با دل ستانم می رود من ماندم مهجور از او بیچاره و رنجور از او گویی که نیشه دور از او. آفرین بسیار تشکر. مرحمت سوال. داستان شاهنامه نامور کنید. چی نام دارن داستان شاهنامه؟ داستان های شاهنامه رستم و سهراب، زاده شدن سهراب از تهمینه، بعد در 7 سالگی فیل را غلطاندن رستم، زاده شدن زال از پدر، کوه و ضحاک، کوه آهنگر، بعد پروینا یک دقیقه فقط نامش بگید. نام داستان نگفته رستم و سهراب درست دوامش نکن. یک قصیده های ابو عبدالله رودکی نامبر کنید. فقط نامبر کنید. قصیده شکایت اسپیری، قصیده مدریمای. خود بیاخوان چقدر شعر از یاد کردید شما؟ تقریبا 110 غزل. آفرین 110 غزل. خب از حافظ شیرازی کن یک غزل 2 بیت اولش و 1 بیت آخر. اگر آن ترک شیرازی به دست آورد دل ما را به خال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را بده ساقی می باقی که در جنت نخواهی یافت کناری آبی رکن آباد و گلگشتی مصلا را حدیث از مطرب و می گوی و رازی دهر کمتر جوی که کس نکشود و نکشاید به حکمت این معما را. آفرین. با یک شعر دیگه است حافظ، با یک تل دیگه 1 بیت. واعظان که جلوه در محراب منبر می کنند چون به خلوت می روند آن کاری دیگر می کنند. یک سؤال دارم زی دانشمند مجلس باز پرس تا به فرمایان چرا خود توبه کمتر می کنند. آفرین دخترم آفرین. خود بیابونو در روی خط ادبیات شما نوشته است رباعیات ها دوبار جمع کرده رباعیات های بابا طاهر اوریان. آیا بابا طاهر اوریان رباعی نوشته است و اگر شما یگان رباعی از همین میدانید میخوانید؟ بابا طاهر اوریان رباعی و 2 بیتی نوشته است. 1 رباعی خونید. 1 رباعی. سر دارم که سامانش نباشد. این 2 بیتی است. معلمای عزیز شما رو خیر مقدم میگوییم و تبریک میگوییم برای راحت یافتن جهت اشتراک در دور سوم آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی. ادبیات معاصر میخواهید خود را معرفی کرده باشید و در روی خط ادبیاتی پیشنهاد کرده تون که همگی 25 نامگرا تشکیل میکند و قریب به پورگی ادبیاتی کلاسیک هستند. مرحمت خواهش میکنم از هیئت حکمان و بسیار میخواستم که تا آماده شدن سوال ها از داستان پسری وطنی ترسونزاده استاد لحظه را قرائت کرده باشه برای اهل تالار. پدر میزد نشسته نزد فرزند ورق زرین کتاب حکمت و پند
با او میخواند درسی نوجوانی سراسر داستانی قهرمانی. تشکر معلم عزیز. همین همه قریب اشتراکچیان یک رومانی همچنین قصه مرگ سودخوری استاد صدری ننی رو خوندن. بله. سودخور یعنی چی؟ همین رو به ما بفهمید. یعنی سودخور منفیت خور، منفیت جوی. سودخور اصلا اینجا یک موسیقی گذرا بود، همین قاری اسمت. نگاه شما کتاب خوندگی هستید؟ بله. اثر خوب است. هم نقطه عالی موسیقی خوشکمه دکجو است. از نگاه شما کن البته. همون نقطه عالیش همون است که یک چند مرتبه همون پول مال و پول کشه وای میکنن. از وقتی که تمامی مال های پول های وای در بانکی بخارا وای چیده بود، مثلا مثل همون پشه های وای نقطه بلندش رویهاش هم خیلی کندن و برای خوشکمه همون زنش هم دو تا زن و زنش هم مال بود. استفاده می بود که تاقی دو زن بوده فروشد فقط به خاطر پول. با یک چیز دیگه هم همین است که سری کلان داشت، سلای وای میبست که تیستر در کجای یگان معرکه شود رفته همجا اشتراک کرده ارتیش گیرد. استاد عزیز یک سخنی بسیار عجیب دارد که میگوید که من دیروز گفتم سوال دادم افسوس که پول جان نیست که من برآورده به شما دهم. باز یک جمله دیگه است همین، یعنی پول از جان بالا است. گپ که سری قاری اسمت رفت اثری بسیار بزرگی استاد عینی رفت. من میخواستم از شما پرسم که شما در ادبیات غرب چنین قهرمان کسی نوشته است یا نه؟ یعنی سودخوری همین فایده خوری شکسپیر. از شاعرای معاصر کدامش بهتر میدونید؟ مومی قناعت دوست میدارم، بهترین دوستان دارد. با کنی ها میرزا ترسونزاده را دوست میدارم. همشه. ساتیم لغزاده بسیار دراما های معروف دارد، دراما نویسی مشهور است. از اسکر حکیم لایق بزرگ دوست میدارم. باری اول بود من به این آزمون آمدم. در دور نهیوی وقتی شروع کردم شوق و رغبت من به این آزمون زیاد شد و من بسیارتر با اشعار استاد لایق میرزا ترسونزاده وقتی که رغبت زیاد داشتم تصمیم گرفتم که از ادیبان معاصر دیگر رو هم در برابر اشعار استاد لایق آنها رو هم خوبتر آموزم و باری اول است که من در اینجا اشتراک میکنم. از پیرو سلیمانی چی میدونید؟ از پیرو سلیمانی داستان تخت خونین، جمهوریت تاجیکستان و نوآوری مرگ، مناره مرگ. من بسیارتر درباره تخت خونینی استاد پیرو سلیمانی خوندم. او یگون پرچشه بخونید از بر داستان تخت خونین. این داستان تخت خونین از پیرو سلیمانی می باشد که از 8 باب عبارت می باشد. صدف ما شما رو نیز خوش آمدید میگویم. رمان من گناهکارم جلال اکرام قهرمان اساسی اثر کی است و این اثر با کدام لحظه به انجام میرسد؟ انور سلیموف است. قهرمان اساسی رمان من گناهکارم و مردم زیایی بخشیده شده است. وقتی که به دهه با کدام لحظه به انجام میرسد؟ چرا اثر من گناهکارم نامیده شد؟ من گناهکارم یک لحظه به بانوی زیبای گرفتار می شود که وی در خانه اش لحظه اخیرانی اثر وی در همون محکمه ناحیه محبس است. در آنجا به گناه خودش اقرار می شود که چی شد و زنی او و دختری که به همین کار سبب شده بود قایل می شود. زینه را از حق نظر غایب هنوز در دوران بچگی هم خونده. یگان چی قرائت کنید مودا یگان پاره؟ درباره اینشتین نویسنده بود. ای کاش چوپان می شدم سوزه به جان و نی بلب. معلم عزیز اشکی که ریخت در بغل از چشم آبیش از قطره های دور بیابان چیکار بیاد؟
معلم عزیز از فطرت شما نام گرفتیم بیانات سیای هند باز کدام اثرهایش رو میدونید شما از این نویسنده؟ عبدالرؤوف فطرت همین بیانات سیای هند باز چی نوشته است؟ صفحه خاطرم مرا تاسف میگرداند استاد بیانات سیای هند در همون این یک رقم 10 گفتگو با نخل و ماه اوزر این چه شعر است حکایه است این کتاب مجموعه شعرهای استاد اوزر هستند در آن گفتگو میشه مثلا شعرها و بعد شعرهای خردی آمده است از این مجموعه چند شعر که از یاد کرده شما از این مجموعه به طبیب سفید پوش برسانید که حال وزنین است باغ بیمار زرد پروین است. باز یک شعر دیگه معلم چند شعر از یاد کرده شما از این اوزار؟ گوش کن فرزند بود نبود یک شاعری بود او چی میکرد غصه میخورد غصه چی غصه میهن غصه ملت. مرامت از روی کدام نامیناسیا خرید نیستو؟ از روی نامیناسیای خواندن اثرهای بچگانه بدهی. سلامت باشید. یک شعر خوندید. شعر از نریمان بقازاده. خواهی سلامت شوی خواهی سلامت شوی خوشقد و قامت شوی راز شوی چون چنار با قوت و بردبار تا که یگان دردی سر بر تو نسازد اثر. روی نسبت به دیگر نفرانی که اشتراک کرده بودند روی خط ادبیات‌های پیشنهاد نموده خودت خیلی زیادتر هستند. حسن فومر 68 تا تشکیل میکند بر ما قبول داریم و حسن میگوییم که خیلی خوب مطالعه نموده وضعیت یکمون احترامونه خواهش میکنم. ادبیات‌های مطالعه نموده زیاد هستند و سوال‌های آماده نموده شما با عمر جان شروع از اوستا بیبلیا قرآن میفولوژی یونان قدیم الیاد اودیسه ایجادیات اسخیل و غیره و غیره. مرامت هایت یکمون روی خط خیلی روی خط جدی هست اگر نگاه کنیم. من حیرانم که اینو چقدر خونده باشدی. عمر من یک سوال دارم. شما اوستا را آموختید خواندید؟ بله. یک سوال ده که در این کتاب اوستا کدام حکمت های را دیده می توانید که در دین اسلام هم هست؟ چطوره که با ما معلوم است این کرداری نیک، پینداری نیک و گفتاری نیک است که در کتاب قرآن ما هم درک کرده است و گفته است که انسان همه وقت باید این سه خصوصیت ها را داشته باشد: کرداری نیک، پینداری نیک و گفتاری نیک. خب شما اینجا وردن 500 المطهرین همین خیلی اثر داریم و 500 المطهرین از نوایی می باشد که او درباره روزگار خودش با استادش عبدالرحمن جامی نوشته شده است و بسیار مثال های گوناگون و حالت های با او واخورده اش را در این اثرش درک کرده است. امینه بانو خیلی روی خط کلان را پیشنهاد کرده است و زیاده از 90 نامگوی اثرها را پیشنهاد کرده است در نامیناسیای ادبیات معاصر. با کنج صندلی بنشسته شبها مادری پیرم تو شاید جامعه دامادی میدوزی با صد نیت که روزی توی دیده در قد من بشکنی ارمان. زیاد استاد آذر سوال نوبتی. شما همینجا قصص الانبیا گفتین انبیا است یا انبیا؟ انبیا. نه یا می؟ نه. مرامت فرزانه بانو از روی ادبیات کلاسیک میخواهد خود را معرفی کرده باشد. مرامت از رودکی، غزنوی، بلخی، شیرازی، حافظ شیرازی، سعدی شیرازی، کمال خوجندی، عبدالرحمن جامی در مجموع چند غزل از یاد میدونی؟ 40-50 تا زیادتر. از همه زیادتر از غزل از کدام کلاسیکان میدونی؟ از حافظ شیرازی. از حافظ شیرازی. مرامت از ثنایی یک نفر ثنایی غزنوی. از ثنایی غزل کو؟ به هر مدعی زی قاف تا قاف بیهوده زی عشقی تو زند لاف سغبه نکند ملک روخت را صرفه نبرد کسی زی صراف شد نوری روخانی تو روانسوز شد کانی کمالی تو جگر کاف یوسفی گمگشته باز آید به کنعان غم مخور کلبه احزان شود روز گلستان غم مخور
ای دلی غم دیده حالت به شود دل بد دومتی مکن فرزانه گفتم که لبت گفت لبم آبی حیات از حافظ شیرازی دومتی مرحمت هایتی یکمون از حافظ شیرازی چقدر شعر میدونی دخترم؟ شعر دو غزل غزل 14 تا غزل 14 تا غزل کنی بیت اولی 5 تاشو بگو قرائت کن هرگزم نقش تو از لوح دل و جان نرود هرگز از یادی من آن سرو خیراوان نرود از دماغ منی سرگشته خیالی رخ دوست با جفای فلک و غصه دوران نرود در ازل گشت دلم با سری زلفت پیوند بیت اول فقط یارم چو قدح به دست گیرد دیوانی بوتان شست گیرد 2 تا شد خب با سیومش کن تو را شکل بد انسان ساختند بهر مردم آفتی جان ساختند قدسیان تصویری قدت خواستند شوخی تو بارا خیرامان ساختند چهارمش تو را رحم است آن چشمان اگر باشد عجب باشد مسلمانی به ترکستان اگر باشد عجب باشد پنجمش کن بر گل به پای صرف چو رفتار میکنی از لطف پای نازکت افکار تشکر آفرین گفتی از لطف به سرو معلم من یک چیز میپرسم از این کس شما غزل حافظ وقتی خوندید گفتید که کلبه احزان شود احزان چقدر کلبه است کلبه احزان کلبه احزان به نظر من کلبه رو میگویم که کلبه بیچاره بود و یک چیز احزان یعنی حزن غمگینی کلبه غمگینان آفرین تو گایف تاگای مراد از روی ادبیات کلاسیک نومینація ادبیات کلاسیک و همگی 34 نامگوی ادبیات ها پیشنهاد کرده شده است از هیئت یکمان احترامانه خواهش میکنم که مرحمت با تاگای مراد سوال میتیم رقم 31 نوروزنامه عمر خیام این چگونه است از شما خوندگی هستید نه بله اساساً عمر خیام درباره جشن نوروز یعنی از معلومات میدهد در این اثرش با چی معلومات میدهد این فقط درباره نوروز نیست درباره همان طعام هایی که مثال در نوروز پخته میشدند از کدام باب های بابت از چی بابت است از بلخی یگان خدا میتونی خواندن بله از جلال کنیم مرحبا غزل بله ای قومی به حج رفته ای قومی به حج رفته کجایید معشوق همین جاست بیایید معشوقی تو همسایه دیوار به دیوار در بادیه سرگشته شما در چی هوایید اما محمد تعارف از روی آثار ادیبان کلاسیکی و چون انانا همه ناحیه وحش 3 نامگوی پیشنهاد کرده است همه یک چیز است یک کامپیوتر و نوار کردن و در دستشون دادن و مرحمت روید شما اشتراک کنید با همین ناحیه اشتراک خودش نشان میدهد ولی متاسفانه در پروتکل قید کنید که آمادگی جدی به آزمون در دور سیوم از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه وحش دیده نشده است و پیشنهاد کردن نشده است از هیئت یکمان خواهش میکنم احترامانه و معلم عزیز را تبریک میگویم خوش آمدید میگویم دو بیتی ها بخونه که یک کوتاه مرا نیسر نسامان آفریدند پریشان آفریدند پریشان خاطران رفتند در خاک مرا از خاک ایشان آفریدند بهار آمد به صحرا و در و دشت جوانی هم بهار بود و بگذشت سری قبر جوانان لاله روید دمی که مهوشان آیند به گلگشت خب همین عمر خیام دو بیتی می نوشت یا نه؟ دو بیتی نه اساساً ربایی مشهور است ربایی می نوشت نه؟ بابا طاهر غزل می نوشت؟ نه فقط ربایی دو بیتی همین توتینامه که شما در اینجا آوردید اثری کی است؟ توتینامه اساساً این اساسش از هندوستان است لیکن ضیاءالدین نقشبی
شاعر نویسنده بزرگ هندوستان. آفرین آفرین آفرین. قبول. شاهنامه رو خونده؟ بله. همین برای چی اسفندیار رو روینتن میگفتن؟ معنای روینتن چیست؟ اسفندیار روینتن برای اون میگفتن که وای مثلا در تن وای تیر کار نمیکرد. وای مثال جوشن داشت که وای در تن وای تیر کار نمیکرد. هنگام رزم با سهراب با رستم رستم مجبور شد که به زال مراجعت کند و آنها به سیمرغ مراجعت کردند و سیمرغ از پر همون خودش از پر همون چی روز کرد، بعد با واسطه همون پر به چشم وی زد. درست. ولی یک چیز همین شاهنامه مجموعی افسانه ها هست، قصه ها افسانه ها هست یا یگان چیزی دیگر؟ شاهنامه اساسا این سه قسمت است. به سه قسمت جدا میشد استاد. یکم قسمت مثلا پیشدادیان، اونهایی که پیش گذشته بودند، بعد قسمت مثلا شاهان، قسمت پهلوانی. درست است. تو یک چیز باید بگیرید که شاهنامه این سرگذشتی ملت تاجیک و عموما ایرانی تباران است و وقتی که بسیاری پی نمیبرند که حکیم فردوسی زاده توسی خراسان است و وقتی که زبان پهلوی از بین رفت، زبان فارسی از خراسان پهن شد